سلام دوستان، حکمت الله رمزی هستم. باشگاه بارسلونا در تابستان پیشرو روند متفاوت با سالهای اخیر را در فضای نقل و انتقالات در پیش خواهد گرفت. تا پایان همراه باشید و فراموش نکنید که چینل ما را سابسکرایب کنید و جهت حمایت از ما کافی است ویدیوهای ما را لایک کنید. با قطعی شدن حضور ارنستو والورده حداقل برای یک فصل دیگر و تمدید قرارداد او در ماه‌های گذشته، حالا باشگاه بارسلونا به خوبی می‌داند که دقیقاً چه مسیری را باید برای رسیدن به موفقیت در پیش بگیرد و بدون هیچ گونه عجله و سراسیمگی به دنبال آن است تا استفاده از زمان و البته به بودجه خود صرفه‌جویی را به عمل بیاورد. ارنستو والورده نشان داده است که با خریدهای پرتعداد و البته پرسر و صدا رابطه بسیار خوب دارد، چرا که او با جذب مالکم که بازار و نقل و انتقالات فوتبال اروپا را به هم ریخته بود، آرت رو ویدال موسن اما اسم رسمدار کوتینیو جنجالی و غیره نشان داده است که شدیداً به بازی‌های روانی علاقمند است و خیلی با آینده خریدهای خود نمی‌اندیشد. بارسلونا در تابستان پیشرو بدون شک چندین خروجی بزرگ خواهد داشت که پیش از ورودی‌هایش سر و صدا خواهند کرد. خروجی‌های همانند لوئیس سوارز که دیگر صدای اعتراض بسیاری از هواداران را بلند کرده و در فصل جاری بسیار متسلسل ظاهر شد و افراد دیگر همچون کوتینیو که خبر فروش او به اینتر میلان از همین حالا غوغایی را بپا کرده است. ایکاردی کاپیتان نرازوری که چندان دل خوش از سنسیرو ندارد در رادار بلوگرانه ها قرار دارد. او اصلی ترین هدف بارسلونا در فصل نقل و انتقالات پیشرو به حساب می آید و طرح معاوضه وی با سوارز در دست اجرا است و به احتمال فراوان مالکان انتر با آن موافقت خواهند کرد. اما مشکلی که در این میان وجود دارد تایید نهایی لیونیل میسی است، چرا که لیو به دلیل مشکلات خانوادگی ایکاردی با دوست صمیمیش مکسی لوپز به هیچ عنوان پذیرای ایکاردی نیست. آدریان رابیو آرتورو میلو یکی از محدود خریدهای بارسلونا در خط هافبک بود که پس از جدایی آندرس اینستا توانست بخش از خلای وی را جبران کند. با پاوزن گذاشتن بوسکز و ضعیف ظاهر شدن ویدال و راکتیچ، مدیران بارسا سعی دارند تا یاغی پاری سن ژرمن یعنی آدریان رابیو را که این روزها ریال مادرید نیز به جذب آن علاقمند شده را جذب کند و خط هافبک خود را جوان و خلاقتر از همیشه بسازد. پاولو دیبالا پسر طلایی یوونتوس که با ورود کریستیانو رونالدو عملا نقش کمرنگ را در جمع بیانکنری ها پیدا کرد، خواهان خروج از این باشگاه است و بارسلونا سخت علاقمند است که او را در کنار لیونیل میسی هم ملیتیش داشته باشد تا خط حمله 0 تا 100 آرژانتینی را از نو بنا کند که این ماجرا بستگی به تصمیم نهایی دیبالای جوان دارد. آنتوان گریزمن با وجود استحقاق هایی که میان او و هواداران بارسلونا به وجود آمد و عملا این ستاره فرانسوی از سوی کاتالان ها هو شد، بعید به نظر می رسد که او به نوکمپ راه پیدا کند، چرا که آنتوان در چندین مقطع مختلف و پیشنهاد بارسلونا در لحظات آخر جواب رد داد تا نفرت عجیب علیه او در سینه آبیانری ها قرار بگیرد. تشکر از همراهیتان، تا گزارش بعدی سبز و شاد بمانید. الان نگهدار.